سرورم تو کربلا. حسین اومده تا خدا خدا باشه. بگو حسین اومده شور کربلا باشه. دعای همه نوکرا اجابت شد. دعای چی؟ حسین اومده تا آقای ما باشه. حسین اومده تا یا عباد الله اومده عزرا ابا عبدالله. بگو یا عباد الله اومده عزرا. حالا هر کی میخواد هر چی بریزه. یا عباد الله اومده ابا عبدالله. یا عباد الله اومده. نصف دیگه کسی نکشه. خانمه بلدن که بلدن یه دفعه ناز قدمهای این گلپسر امیرالمومنین جانانه هله کنن انشان. یا عباد الله اومده عزرا ابا. بگو تا آخر. یا عباد اومده عزرا. بنده گوش بده گوش بده. با چه زبونی شکر خدا رو به جا بیارم. با چه زبونی شکر خدا. بهتر از اینجا تو همه دنیا سراغ ندارم. بهتر از اینجا شبی که سجده فرشته شد واجب. امشبه ها شبی که سجده فرشته شد واجب. تموم عالم از مشرق تا مغرب به فرمان خدا سجده نموده بر حسین ابن علی ابن ابی. حسین ابن علی حسین ابن علی. هر کی بلده. سوم شعبان ذکر لب ما سلام حسین. بگو بگو. سوم شعبان ذکر لب از دست و پایینه. چرا؟ جشن و سرورم تو کربلای. جشن و سرورم حسین اومده تا خدا خدا. حسین اومده شور کربلا. آری کلا. حسین اومده تا خدا. حسین اومده شور کربلا. دعای همه مکرم اجابت شد. حسین اومده تا آقای ما. نمیشه نام جا که اسمت روی لبامه بهش همون جاست. بگو هر جا که اسمت